نام خداوند بخشاینده مهربان. و خدا راست پادشاهی آسمان ها و زمین. و خدا بر همه چیز توان است. هر آینه در آفرینش آسمان ها و زمین و آمد و شده شب و روز نشانه هاست خداوندان خرد را. آنان که یاد می کنند خدا را ایستاده و نشسته و بر پهلوهای خیش خفته و تأمل می کنند در آفرینش آسمان ها و زمین. می گویند ای پروردگار ما، نیافریدی را باطل، پاکی است او را، پس نگاه دار ما را از عذاب آتش. ای پروردگار ما، هر آینه تو هر که در آری به دوزخ، به تحقیق رسوا کرده ای او را و نیز ستمکاران را هیچ یاری دهنده.